رابطه به معاش معلمین چه کارهایی صورت گرفته؟ چون معلمین بنیاد یک جامعه را می سازن، اما باز هم گره دارن که معاششان به تناسب به دیگر بخش های حکومتی خیلی پایین تر هست. بدون شک معلمین ما معاشاتی که بر اینا در سالهای گذشته مد نظر گرفته شده بود، این در حال حاضر با توجه به وضعیت اقتصادی کشور کفاف زندگیشان را نمیکنه. ما در چوکات وزارت معارف افغانستان به خاطر بهبود وضعیت معیشتی معلمین ما برنامه های جانبی داشتیم، در کناری که معاشات معلمین ما از طریق بست و قدم یا ارزیابی سالانه اینا بلند میره و نظر به بست و قدمی که اینا میگیرن معاشاتشان یک مقدار افزود پیدا میکنه. در کنار این ما برنامه های جانبی هم داریم برای معلمین ما که میتونه زمینه آرامش فکری برای اونها فراهم بسازه. یکی از برنامه های ما طرح مسکن قابل استطاعت است، چون در گذشته ما نمره زمین سفید برای معلمین ما توزیع میکردیم و با توجه به معاش اندکی که معلمین ما دارن و نمراتی که برای اینا اختصاص داده شده بود و این نمرات در دامنه های کوه‌ها اکثرا موقعیت داشتن و فاصله خیلی زیاد داشتن با منازل مسکونی و محلات کار معلمین ما و معلم شکایت داشت بابت این مسئله که گویا با معاش اندکی که دارن نمیتونه بالای نمره زمین سفیدی که برای اینا توزیع شده از طرف معارف افغانستان منزل مسکونی اعمار بکنه. بنابراین ما طرح مسکن قابل استطاعت را روی دست گرفتیم، در برای ریاست جمهوری افغانستان پیشکش شد، اونا هم نظریات خودشان را ارائه کردن رئیس جمهور افغانستان و در حال حاضر همکاران ما در وزارت معارف کار میکنن تا تطبیق بکنن طرح مسکن قابل استطاعت را. و توافق وزارت معارف افغانستان بر این هست که از این پس ما نمره زمین سفید نه، بلکه خانه آماده و منزل آماده برای معلم ما توزیع میکنیم. در کنار مثلا ما صندوق خب شرایط توزیع خانه بر معلمین ما این است که معلم عملا در چوکات معارف افغانستان کار میکنه و نظر به میعاد خدمت معلمین ما است. و در کنار این برنامه ما برنامه جانبی دیگه هم داشتیم که او برنامه تجدید لایحه صندوق قرضه بر معلم بود. معلم میتونه که از صندوق قرضه بر معلم با توجه به لایحه‌ای که جدید شده، با توجه به همو شرایط اینا قرضه بردارن، هرچند مقدار قرضه‌ای که در صندوق معلم برای معلمین ما اختصاص داده شده بسیار زیاد نیست و نمیتونه که مشکلات بزرگ مالی اونا رو مرفوع بکنه، ولی میتونه که تا اندازه‌ای از مشکلات اندک مالی معلمین ما بکاهه. و مسئله دیگر را که من میخوایم عرض بکنم این است که معلمین ما هم جز کارمندان خدمات ملکی هستن و شما در جریان هستین که طرح افزایش معاشات کارمندان خدمات ملکی از طرف کابینه حکومت وحدت ملی روی دست گرفته شده و معلمین ما هم جزئی برنامه است. بالاتر از 90% مردم افغانستان بی سواد هستند. آیا وزارت معارف افغانستان در بخش سواد آموزی بزرگ سالان افغانستان کارهای مثمر انجام داده تا کسانی که از تعلیم و تحصیل و دوره تعلیمی بازماندن برای از اونا تعلیم مسئله شد؟ بدون شک ما یک معینیت داریم به نام معینیت سواد آموزی. در چوکات معینیت سواد آموزی همساله کورس های نمایه سواد آموزی تدبیر میشه در مجموع در 34 ولایت افغانستان برای آن دست افرادی که اینا سنشان واجد شمول به مکتب نیست، برای افراد ما کورس های سواد آموزی را تدبیر میکنیم. در مجموع از بالاتر از سن 15 سال افراد شامل هستند در کورس های سواد آموزی ما، خدمات تعلیمی و تربیتی برای اینا ارائه میشه. پس از اینکه 9 ماه تکمیل میکنن در کورس های سواد آموزی، سند معادل فراغت صنف سوم برای اینا داده میشه و پس از اون میتونن که در مکاتب سواد حیاتی اینا به تعلیم خودشان ادامه بدن. و ما در مجموع در 34 ولایت افغانستان کورس سواد آموزی داریم و 34 ولایت افغانستان تحت پوشش برنامه سواد آموزی وزارت معارف افغانستان است. و چیزی داد افراد شامل کورس هستن؟ خب تعداد افراد متفاوت است، همه ساله فرق میکنه. بالاتر از 300 هزار ما سواد آموز داریم در کورس های سواد آموزی ما در سراسر افغانستان. یک مشکل دیگه که همیشه وجود داره تهدیدات امنیتی هست که در بعضی مناطق مکاتب در جریان سال تعلیمی بسته میشن و شاگردان و دانش آموزانی که در مکاتب هستن از تعلیم باز میمانن یا فرض مثال یک سالشان هیچ میشن.
وزارت معارف افغانستان با هماهنگی با نهادهای امنیتی به خاطر حل این مشکل چقدر کار کرده؟ ببینین، امنیت و ناامنی پدیده مطلق نیست. شما یک منطقه را شاهد هستین که در جریان یک هفته یا دو هفته یا یک دو روز مکتب ما به دلیل بروز مشکلات امنیتی مسدود میشه، ولی همی که امنیت تامین میشه دوباره مکتب بازگشایی میشه برای دانش آموزا، و دانش آموزا میتونن که عملا برون به طرف تعلیم و تربیه و آموزش و پرورش را تعقیب بکنن. ولی برخی از بخش های از افغانستان را ما داریم که در بخش ها مکاتب ما یک مدت زمان نسبتا طولانی مسدود بودن به علت ناامنی ها برای دانش آموزان، ولی به خاطر بازگشایی مکاتب معارف افغانستان برنامه داریم. ما اعضای شوراهای حمایت از مکاتب ما در مجموع به سطح حوزه های تعلیمی در سراسر افغانستان فعال هستند. وظیفه اینا، وظیفه برنامه تحرک اجتماعی وزارت معارف افغانستان همین است که اینا نفوذ میکنن در میان مردم، چون اعضای شوراهای حمایت از مکاتب و اعضای برنامه تحرک اجتماعی ما هم از میان مردم محل هستند. اونا تماس برقرار میکنن با بزرگان محل، با متنفذین قومی، همونطور در جریان سال 97 تماس های غیر مستقیم هم برقرار کردن با گروه های مخالف مسلح دولت افغانستان و برای اونها این مسئله را تفهیم کردن که معارف یک نهادی است که وظیفهش ارائه خدمات تعلیمی و تربیتی یکسان متوازن بر تمامی اقشار و گروه های ساکن در کشور است. معارف با سیاست و با مسائل نظامی و امنیتی اصلا کار و ربطی نداره، فقط میخواهد که تعلیم و تربیه را ارائه بکنه. بنابراین باید با معارف افغانستان همکاری شوه و در برابر روند تعلیم و تربیت در افغانستان مانع ایجاد نشه. این جزء برنامه های وزارت معارف افغانستان است و ما تعهد میکنیم که بیشتر از گذشته تلاش میکنیم و انشالله که در روزی هیچ مکتبی برای دانش آموز ما مسدود باقی نخواهد ماند. یک مسئله دیگه که چند وقت قبل خیلی غوغا برپا کرده بود مسئله مکاتب خیالی هست. مشخصا چیزی داد مکاتب خیالی تثبیت شده و پولهایی که به نام مکاتب گرفته شده، آیا عاملین فساد این مسئله واقعا مورد تایید قرار گرفتن یا نه؟ بحث مکاتب خیالی در وزارت معارف افغانستان خب در حال حاضر آنقدر جدی بوده نمیتونه، ولی ما این مسئله را رد هم نمیتونیم. شاید بخش های از افغانستان هست که اونجا معلم خیالی وجود داره، اونجا دانش آموز خیالی وجود داره، و علت هم امی است که به علت ناامنی ها و وضعیت بد امنیتی تیم های نظارتی ما، بخش های نظارتی ما عملا نمیتونن که از مکاتب نظارت داشته باشن. شاید اونجا معلم خیالی وجود داشته باشه، شاید دانش آموز خیالی وجود داشته باشه، ولی وزارت معارف افغانستان به خاطر رفع امی نگرانی اقداماتی انجام داده. مثلا آغاز برنامه بایومتریک در وزارت معارف افغانستان جزی از این برنامه های ما است. عملا تمام معلمینی که در چوکات وزارت معارف افغانستان، تمام کارمندانی که در چوکات وزارت معارف افغانستان فعالیت میکنن، اینا پرسی بایومتریک را سپری میکنن، بایومتریک میشن و اسناد تمامی اینا بررسی میشه. بالاخره با توجه به این مسئله ما خواد فهمیدیم که در کدام بخش افغانستان ما چه تعداد معلم خیالی داریم، آیا مکتب خیالی داریم نداریم، و چه تعداد دانش آموز خیالی داریم. عملا مردم برخلاف از این هم صدا بلند کردن که مکاتب خیالی به نام مکاتب پول گرفته میشه، به نام دانش آموزا پول گرفته میشه و این میره به جیب کسایی که اصلا وجود نداره که به نام از اونا پول گرفته شده. خب در بخش های دوردست افغانستان، بخش هایی که دسترسی تیم های نظارتی ما اونجا کمتر هست و یا اصلا تیم های نظارتی ما دسترسی ندارن به خاطر نظارت، شاید این مشکل وجود داشته باشه، ولی این مسئله در حال حاضر شکل بسیار گسترده نیست و شکل بسیار جدیش در معارف افغانستان وجود نداره، ولی نمیتونیم این مسئله را رد بکنیم تا ای که ما آمار دقیق و منسجم دریافت میکنیم و اطلاعات وزارت معارف افغانستان در قبال این مسئله جمع آوری میشه. تا و زمان ما نمیتونیم که در قسمت آمار و ارقام ارائه کنیم. به سطح محلات بسیار دوردست افغانستان ما میتونیم این مسئله را تا اندازه تایید کنیم، ولی در کل در معارف افغانستان مکتب خیالی، معلم خیالی وجود نداره.
چون عملا وقتی برای یک مکتب پول به خاطر ایجادش اختصاص داده میشه و پروسه های خودش را طی میکنه، وقتی چند از تحت نظر یا از عینک چندین اداره میگذره، پس اونجا دیگه ممکن نیست که تقلب صورت بگیره و فساد صورت بگیره. و همونطور معلم ما وقتی استخدام میشه اینا چندین مرحله را طی میکنن، وقتی از عینک چند اداره میگذره پس در اینجا دیگه فسادی ممکن به نظر نمیرسه. اما تا اندازه میتونیم در بخش های دوردست افغانستانی مسئله را تایید بکنیم، چون تیمای نظارتی ما عملا در قسمت نظارت از مکاتب دسترسی ندارند.